قبلی که بود فهمید رشوت خوری زیاد بود، امن نبودیم، سر سرک ده نمیشه، خود ما شاهد بودیم که جیبا زده میشه، همی هر کار فهمیدیم که صبر زیاد بود ولی یکیم نیست، امن نبود، فهمید یک جای رفتن نمیتونیست. این امنیت که میگن، من فکر میکردم مثلا بحث انتحاری و تیراندازی اونا هست، بیشتر حرفشون خفگیری بوده. خوب. الان سه نفر گفتن میومدن تو خیابون با چاقو مرده خفتمون میکردن، با تفنگ هم میرفتن. آره خیلی، یهو تو کوچه تفنگ میزنن پشت گردنش، پول نمیدادن بهت تیر میزدن. درود دوستان عزیز، خیلی خوش اومدین. یعنی برگشتیم با پسر ایرانی. سلام سلام و حتی سلام، خیلی چکر پسر ایرانی. موها منو کوتاه کرده، من موهای پسر ایرانی. خودتون بگو کی بهتر کوتاه کرده. خدای کدوم بهتر؟ یه نیم رخ بده، یه نیم رخ بده اونور اونور. خب خوش اومدید، یه ویدیو جذاب داریم. چطوری؟ خوبی؟ چکرم. چی از چی داریم، از کجا و به چه صورت؟ کابل شو، چون من تو ویدیو قبلی اینو ازت پرسیده بودم. خب. که به نظرت دوره جمهوریت بهتر بود یا دوره که طالبان اومدن؟ دیشب یه دونه ویدیو گرفته شده از مردم سوال میپرسه. خب پس کنش مردمو داریم که ببینیم حرفشون چیه. کسی که کف بازار داره زندگی میکنه راضی هست یا راضی نیست؟ خیلی جالب. و قبل اینکه ویدیو رو شروع کنیم اینم بگم ها، که البته بچه ها خودشون گرفتن. من نگرفتم. که شاید بعضی ها در داخل ویدیو که چون داره مثلا ویدیو پخش میشه جرأت نکنن که بگن دوره جمهوریت بهتره. آره این چیزا هستش. حالا بریم ببینیم. ولی خب اینو قبلش گفتم که در جریان باشید و اینکه خودتون بهتر میدونید که چه دوره ای رو بیشتر دوست دارید. ما که اونجا نبودیم خودتون بهتر میدونید. رفت روی منبر. ترازو، شما را خوش آمدید میگم به اولین برنامه ترازو. برنامه جدیده. یک برنامه آره به اسم ترازو تازه داره، البته که اولین قسمتش میگم به اولین برنامه ترازو. چینه؟ آها نوشته فعلی و قبلی روش. یکم اینو بیارم. نه اوکی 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 بزن. و سوال محمد صادقانه جواب تندگم تو دلباز سیز از حکومت فعلی رزیستن یا از حکومت قبلی؟ فعلی شد قبلی؟ فعلی. از حکومت قبلی رزیستن یا فعلی؟ برای در کدام شکل انتخاب میکنین؟ یارا دی فعلا دی شرایط از یکی شب نیستی. هیچ کدام. همینو میگی دیگه. گزینه هیچ کدام هم داریم. آره. الله گپ اینجا مهم شد. تو اینی. قبلی. آفرین تصویرشو نشون نداد. آره قبلی. از قبلی رزیست. آفرین چه کار خوبی کرد نشون نداد. من از این میترسیدم چون من اونجا رفتم پیش یه نفر، خب یه جا مهمون بودیم و خواننده بود، خب خواننده معروف اونجا. آره دوره هم نشستیم معاشرت کردیم، برامون خوند، کلی فیلم گرفتیم ویدیو گرفتیم، ولی خب به عنوان یادگاری مونده. آره. که مثلا الان من اگه بیام اون فیلمو پخش کنم برامون مشکل میشه، 100% مشکل میشه، چون خب به هر حال خیلی چیزا ممنوعه. نمو جزندگی میکنم خیر ببینید. یه دونه یک سوال داریم پیش ما از ترازو. ده یکیش نشته از فیلی، ده یکیش نشته از قبلی. قبلی. اینمی که کدامش شما انتخاب میکنین؟ من سعی کنم اینم اینجا نشته از قبلی و ده این نشته از فیلی. درست است؟ آره. و سوال محمد صادقانه جواب تندگم تو دلباز. سیز از حکومت فیلی رزیستن یا از حکومت قبلی؟ باگه صاحب از دولت به ای رزیستم که فامید پیش خیلی دزادوزی بود. در تیم جمهوریت خیلی حالات خراب بود، حال کار غریبی هم نیست، خو خدا مهربان است، رازیستیم به اگه حساب از اینمی دولت هم بر ما کار پیدا کنه، غریبی پیدا کنه که مردم اینمی جوانای ما اینمال روز بر روز چرسید شده و میره عمل میگه معتاد میشن جوان ما. بذار میکنه درهای خراب اینمال دست میزنه. مجبور که برای جوانای یک کار یک غریبی یک چیز پیدا کنه به این جوانای ما، اینمی دولت ما، از این دولت ما خوش هستیم، از امارت اسلامی، چرا که وطن ماست، خاک ماست، ما دیگه نه اروپا را خوش داریم، نه کانادا را خوش داریم، نه لندن را خوش داریم، ملک خود ماست، مادر پدر کلانای ما مرده، مادرای ما مرده، در اینمی خاک، دیگه از اینمی افغانستان هستیم دیگه، مجبور که بیشکری نکنیم دیگه، وطن از دیگه خیچتو کنیم، اگه کار هست آنیست
مجبور هستیم که در اینمی وطن گزار... خیلی هم میگن دولت قبلی دزد بوده، نه که من بگم آه. خیلی مستن میگن دزد و دزدی خیلی زیاد بوده تو دور جمهوری. آخه بیشتر خودشون میفهمن دزدی ها به خاطر چی بوده و کیا بودن. بخور بخور ما چجوری الان مثلا آره. اختلاس میشه آره. میگن ولی خب خیلی ها نمیدونم، ما اونجا نبودیم که بگیم. بیشتر مشکل تو این صحبت ها و ویدئوهای مصاحبه‌ای که دیدیم بیشتر مشکل اقتصادی مردم. ببین مردم افغانستان الان 50 سال به بالا تو جنگن، تنها چیزی که براشون مهمه اولویت داره چیه؟ امنیت. یعنی خیلی ها بیش از 80% چیز دیگر رو نمیبینن، هیچی رو نمیبینن، برای همین میگن خوبه. قبلی راضی هستین یا از حکومت فعلی؟ ما از حکومت قبلی. قبلی راضی هستین؟ در فعلی انداختین هایش زندگیش بندازین که از حکومت قبلی راضی هستین؟ بله. چرا قبلی؟ دلیلش نمیز که وقت آرام آسودم کار غریبی خودم میکردیم. خب حال نمیتونیم کار این حال این چهار بجه است مثال در چهار بجه ما تا دیگر چند پا پیدا خواد کردیم و چی کنیم؟ مصرف خانه را پوره نمیشه، مصرف هیچ چیز نمیشه. او سابق از این صبح که میشتیم تا شام ما را کسی نمیگفته این وقت دیگه. اگر حکومت فعلی خوب است، حکومت فعلی اگر نه خوب است، فقط بخاطر موضوع کار، بخاطر موضوع کار ما بیچاره هستیم، غریب هستیم، فامیلی از خاطر کار ما رو ما سابقه خوب بود و اگم دیگه کس فعلی خوب است. خیلی خوب است. خیر سلام. میگن مشکل اقتصادی بیشتر. آقا حرف من چیه؟ حرف من اینه این آقا با این سن و سال دیگه نباید کار کنه. باید به شرایط رسیده باشه، زندگی راحت باشه. باید دولت همچین آدمهایی تو این سن و سال رو تأمین کنه. حالا درسته یه کار دولتی شاید نداشته باشه، یا یه حقوق بگیر نبوده، یا مغازه‌دار نبوده، یا اصلا بیکار بوده، کارگر بوده، هر چیزی، ولی وقتی از یک سنی رد میکنن دولت‌ها موظفن بهشون برسن. چون آقا 50 سال یارو 60 سال دیگه دویده، دیگه آقا نتونسته، زورش انقدر بوده، حداقل ماهیانه یه مبلغی به عنوان یه حقوق بخور و نمیر بهش بدن. چرا باید آواره باشن؟ چرا؟ حرف من اینه. ما خودمون هم اینجوریم، کل دنیا، حرف من سر کل دنیاست، فقط افغانستان نیست. ما الان طرف داریم 80 سالش تو آشغال میره دنبال قضا و این چرا چیزا. چرا باید اینجوری باشه؟ فعلی سوال ما این است که از حکومت قبلی راضی هستین یا از حکومت فعلی؟ حالا از حکومت فعلی دیگه فعلا راضی هستم. خب اینا گپ مهم شد، من این دستم بگیرم. بله. چرا از حکومت فعلی؟ فعلی الحمدلله دیگه ببینی که همه چیز امنیت است. ببینی حرف اول امنیته. حساب است که کم کاروبار نیست دیگه یارم، الحمدلله غم بخورن انشاءالله خوب میشن یارم کاروبارم. از قبلی دیگه راضی نیستین؟ والا قبلی هم خود ترالت بود که ایجا روش مردم رو لچ میکنن، نمیکنه سنگی میبیدی میدار نفره روش میکنن نمیمونن. مگم بس پیسه بود؟ همه تر کارد میگرفت بیدار میگو پر تو پیسه تا یالا خوب است تو دوزا دوزی نیست دیگه خفگیری میکرد. آره خود دولت قبلی اینجوری بود دیگه. یک کاروبار نیست که کاروبارم غمشه همی کسایی که هستم، یا اگر یک کاروبار رو جور کنم دست فروش هم یک کارخانه جور شوه، مثلا دیگه کاروبار ها شوه معدن میبره این یا کار کنه مردم از این کراچی و از دست فروشی کلی بغم. افغانستان نیاز به یه سرمایه گذاری خیلی بزرگ داره. بله. کارخونه ای میدونه یا از منابعشون که دارن استخراج میکنن اینا که دست فروشن برن جای دیگه مشغول به کار بشن. چون این کشور هیچ کشوری فعلا طالبانو به رسمیت نشناخته. بله همینه، هیچ کاری نمیتونن بکنن. به صورت غیر رسمی اصلا چین اومده ایران رفته تو منابع. آخه ایران جزء کشور حساب نمیشه. ایران خودش هیچ کشوری قبولش نداره. همین دیگه، چون طالبان هم به رسمیت شناخته نشده چین هم مجبورن. رسمیت نشناخته. چین خیلی موله. چین خودت میدونی چه سیاستی داره. آره خب هر کسی دنبال سود خودشه. دقیقا منفعت خودشه. ولی کردن مثلا کشورهای بودن، چون من ویدیو ساخته بودم قبلا چین فهمیدم کشورهای مهم کرده. انجام ندادن. خب پس بیاین میدار که استونک سوال پرسون کنم. پیش ما از ترازو این قسمت نوشته است که قبلی و دیگه از فعلی درست است. فقط شما یکش انتخاب میکنین و اون وزنه را در عموم اندازین، از حکومت قبلی راضی هستین یا فعلی؟ حالا در کدام شکل انتخاب میکنین؟ یاره دی فعلا دی شرایط از یکی شب نیستیم. گپ اینجا مهم شد، باش من اینو تو بگیرم. مگم شما باید حتما یکیش انتخاب کنین. خیر از فعلی میشم. فعلی میشم؟ فعلی را شما انتخاب کنین. بنازین این باشنا با کلام دلیل فعلی؟
فعلی به این دلیل فهمیده که یک کم رشوت خوری فهمیده امن اسلامی حکومت آمده به این رازی فهمیده او دیگه یک امن آمده او دیگه فهمیده رشوت خوری فهمیده زورواکی یا ختم شده به اینش رازی سیم و حکومت قبلی چطور بود؟ قبلی که بود فهمیده رشوت خوری زیاد بود امن نبودیم سر سرک دیم نمیشه خود ما شاهد بودیم که جیبا زده میشه همی هر کار فهمیده که صبر زیاد بود ولی یکیم نیست امن نبود فهمیده یک جای رفتن نمیتونیست این امنیت که میگن من فکر میکردم مثلا بحث انتحاری و تیراندازی و اونا هست بیشتر حرفشون خفگیری بوده خوب. الان سه نفر گفتن میومدن تو خیابون با چاقو مرده خفتمون میکردن با تفنگ هم میرفتن آره خیلی یهو تو کوچه تفنگ میزن پشت کردن وضعیت خیلی بد بوده تیر میزدن ولی حالا خوب هستم با بیدر طرف رفتن مگم نمی اول گفتیم از میاردوش روزی نیستم از اردوش روزی نیستم ولی می تو شرایط اومده که فامیده ده این شرایط از یکیش هم روزی نمی باید دیگه بازم فامیده باز از او کده از او قبلی کده فعلی خوب است فعلی خوب داره که فعلی انتخاب کده باز کاروبار تان جور است فعلا الحمدلله تسمید کاروبار کرده تس پروردگار است فامیده او ده او آی گپ فامیده دروغ است که کس میگه فامیده یاده ای چه رقم هست آدم کار کنه کار است شاد و موفق باشین خیر ببینین جانتان جور باشه تو کامنت ها بنویسین شما از کدوم دولت راضی هستین پرسیدم اما اول پرسیدم آخه قسمت اعظم یا بچه ها بیرون از افغانستانن ممکن اونایی که بیرونن که از مثلا دولت قبلی آره جدید هاش اصلا شاید نبودن آره خیلی ها مثلا اونجا به دنیا اومدن خیلی ها کشورهای دیگه به دنیا اومدن خودمون رو پیدا نمی کنیم بخوریم از صبح نشستیم همه افغانی رفتن سر کار ما نشستیم اینجا منتظریم یه کار بده سر کار کارگرای افغانستانی چقدر میگن کارگرای ایرانی چقدر میگیرن کارگر افغانی که مثلا 600 تومن 500 تومن ایرانی مثلا 900 800 یه تومن ما برای یه روز کارگری افغانستانی 600 تومن افغانی به 500 تومن برای شرط میکنه آیا افغانی از اون ور بودن میشه میاد مجرده 200,000 هم کار کنه واسه مهم نیست پنج خانواده میذار رو هم یه واحد میگیرن همه میرن تو هم واحد زندگی میکنن ایرانی یه نفر از کجا بیاره نمیتونیم حرف بزنیم ما ایرانی نمیتونیم حرف بزنیم ما چیکار کنیم یمانی از اینجا بیرون حالا خدا وکیلی ایرانی ها بهتر کار میکنن یا افغانی ها افغانی دیگه افغانستانه من 100% میگم من بهتر کار میکنم درست های به ایرانی برس ایرانی هم از افغانی بهتر کار یه اساس خونه یورا کردا از همه بهتر تو کار آهن ترکا از همه بهتر دست افغانی ها منزلی شد خدا وکیلی این مردم کمک نمی کرده من اینجا چال می کرده ببین اینجوری فکر کن از این جیبت در آوردی به ایرانی گذاشتی این جیبه یه کاری بکنی تا دیر نشه کنترل از دست بره دیگه فایده نداره جمع کردنشون فایده نداره اینا اگه این سوراخ ها رو این جا رو پیدا کنن ما رو میکشن حواستون باشه خدا شاهده چی آخرش دریوری میگه نه ویدیو اصلا کلا غلطه ویدیو اصلا کلا غلطه چه ایرانی چه افغانی کی بهتر کار میکنه کی بهتر کار نمیکنه 100 تومن 200 تومن هر چیزی خب خیلی ایرانی ها در خارج کشور تو خیلی کشورها دارن کار میکنن خب شاید با مبلغ یه ذره پایین‌تر همون خود ترکیه مثلا فقط یابانجی ها غریبه ها رو میبرن سر کار اکثرا ترکا رو مثلا ترکا نمیرن یا اگه برن مثلا کسایی هن که از دهات مهات میان اگه مثلا حقوق اونجا روزی 1,000 لیره میان به غریبه ها 700-600 میدن که اونم به خیلی هاشون نمیدن مثلا سر ماه زنگ زنن معمول یا یه جوری میزننشون چون مدارک ندارن فلان ندارن این داستان تو همه جای دنیا هست این که میگه افغانی ها بیشتر سر کار میرن خب این یه قسمتشه که اونا میرن کار میکنن قسمت دیگه شون کارفرماییه که ترجیح میده افغانه ببره چرا؟ چون بهتر کار چون بهتر کار میکنه شاید دقیقا نونی که پولی که بهشون میده اونا حلال تره براشون چون خودمونیم دیگه به هر حال حالا نمیشه همه را گفت یه سری ایرانی ها که وقتی میدن کارگری من خودم مثلا موقعی که میرفتم سر کار مثلا بچه بودم خب دنبال پیچوندنی آره بیشتر خودمونیم دیگه نباید آقا چیز کنیم آقا دروغ بگیم با تشکر از شما دوستان عزیز مرسی که تا اینجا با ما همراه بودین نظراتتون رو برامون بنویسید و این مسئله هایی که همیشه هست امیدواریم درست بشه تا ویدیوی بعد خدا خیر.